خوش آمدید جناب فراتی. خوشبختم در خدمت شما هستیم. اتو زغالیه، دوربین لویتل 2 روسیه. این دوربینا، اینم رادیوگرامه، اینم یه چرخ خیاطی قدیمیه. جمع شد آمد به این تلویزیون ها رسید با این نرم تمام این کلیدا با هم فرق میکنه. این میرفت اینجا. این سماوری که ملاحظه میفرمایید یه سماور خاصه و روسی هم هست. 130 سال هم عمرشه. 35 لیتر آب میگیره و در مجالس ازن استفاده میکردن. زغالی هم هست، سماور زغالیه، با آتیش گرم میشده و به این صورت بیده که طرفی که نشسته به چای میریخته هیچ بلند نمیشه درش باز کنه خبر بگیره که چی شد چی نشد، تا این سماور آبش به اینجا که میرسید یهو اینجا یه رنگین کمان تشکیل میشد. رنگ اینجا این قسمت عوض میشد و اونی که چای میریخت یهو میگفت آخ بودو پسر جان سماور آب نداره، برو آب بیار آبش کن. حالا اینا رو هم می‌ذاشتن پای سماور معمولاً و بهش میگن پاسمواری، توش آب داشته که سریع آبش میکردن میریختن توی سماور که سماور نسوزه. چایی هم که می آوردن با این می آوردن قدیم. یه چای اینطوری برات می آوردن، قندم اینجاش بود و هر کسی یه دونه اینا داشت، بهش میگفتن پیش دستی. یه پیش دستی که حالا بعضی ها نلبکی میذاشتن، بعضی هم نلبکی نمیذاشتن. احیانا قوریش هم که میشکست به این صورت درست میکردن دیگه، تون عوض کن نبودیم. چینی بندزن داشتیم، دورشو قشنگ یه نفر بود به نام چینی بندزن بند میزد و کار میکرد. این قوری هم همه خارجیه اکثرا. اینم رادیوگرامه، در گذشته ازش استفاده میکردن و این صفحاتشه. مثلا الان که دیسک اینا آمده، این صفحه بود، این صفحه 1 رو 20 دقیقه میخواند، بعد دوباره پشت روش میکردی، این بعد برمیگردن از اون ور دوباره میخوان. چراغ 3 فتیله‌ای داریم اینجا. این چراغ هم در چند مدل بود، هندی بود، روسی بود، از جای دیگه هم می آوردن، ایرانی هم داشتیم. این هندیه، 3 تا فتیله داشت و غذا رو باش میپختن، میذاشتن روش و غذا باش دم میکردن. این بادیه است، اینی که اینجاست بادیه است. این قوری هم یه قوری خاصی که فقط 6-7 تا داره لوله، ولی یه دونش باز بعد یه دونش چای میریزه. یه دکور خوبی بوده. آره، ناصرالدین شاهی هم هست اینا همه. و اما یه دوربین خاص اینجا داریم، دوربین لویتل 2 روسیه. این دوربینا لویتل 2 روسیه و فقط هم سیاه‌سفید عکس میگرفت. این دوربین من خودم سال 53 به قیمت 320 تومان خریدم. دوربین بود، پایش بود و فلشش. این دوربینم 12 تا فیلم میخورد، عکس سیاه‌سفید هم میگرفت که الان دیگه فکر نمیکنم از این باشه، ولی اگه فیلمش باشه بسیار کارایی داره و دوربین خوبیه. این که مشاهده میفرمایید بهش میگفتن چراغ موشو. چراغ موشو چی بود؟ داخلش نفت میریختن و یه فتیله فقط داشت، روشنش میکردن و یا هم از نور ازش استفاده میکردن، همینم که برای گرمایش اینا گاهی وقتا استفاده میکردن. این در هم یه در مخصوصه و خیلی قدیمیه، از چوب گلابی ساخته شده، خیلی سنگینه، سنگین وزنه. و این درکوبا رو که خب اکثرا تون آشنایید، این درکوب برای مردانه بوده، این درکوب برای زنانه بوده. حالا اینجا این در چند تا درکوب اختصاصی هم داشته. این یه درکوب اینجا بود، این چی بهش میگفتن؟ این غریبه کوب بوده. الان یه نفر غریبه میاد توی روستا، توی شهر یه جای میاد، نمیدونه کجا در بزنه، هر جایی که این درکوب روش بوده در میزده. همه خانه رو در نمیزده که مزاحم بشه. چرا این درکوب میدونست جایی که این درکوب نصبه روی در میتونه یه اتاقی داره که پذیرایی کنه، یه شب بخوابی، یه ماست و دوغی داره که غذا بده. برای همین خاطر اینجا در میزده. یه دون دیگه هم اینجا داریم، اینم مخصوصه. این چی بود؟ اینا هم زنجیر بود که در باش میبستن،
همینم که اینطوری میزدن تا که این صدا میامد صاحبخانه میگفت که آخ بچه جان بود اینا جمعیت چون زیاده. این نشانه اینه که ما جمعیت ما زیاده. اینو میزدن. اگه با جمعیت بیدن دیگه اینا رو نمیزدن. وقتی این که میشد صاحبخانه میفهمید که اینا خیلی جمعیت چون زیاده و آمادگی خودش حفظ میکرد. در زمان قدیم ما تلویزیون داشتیم، اکثرا این تلویزیون ها بود. تلویزیون ها مبله بود و خیلی هم برای تبلیغ میکردن، خیلی گران بود ولی همه خانه ها نبود. میرفتیم و انور مردم تماشا میکردن. کم کم اینا که جمع شد آمد به این تلویزیون ها رسید. ما خودمان یه دونه این تلویزیون ها داشتیم. سال 59 ازدواج کردیم. آره 3200 تومان از به قول معروف مسجد به ما افتاد و ما رفتیم گرفتیم. این هم یه چرخ خیاطی قدیمیه و خیلی مخصوص به چه جهت که این دو کاره بوده، هم زیگزاگ میزده همین که مستقیم دوزی میکرده. آلمانی هم هستش. آره و با دستم کار میکرده که کم کم برقیش هم کردن، با پدال برقی این هم کار میکرده و قدمت این چرخ زیاده. اینم یه قفل مخصوص چوبیه که قدمتش خیلی زیاده و بیشتر در باغات استفاده از آن میکردن و کلیدش هم چوبیه. این کلیدش با این کلید توش کار میکردن، باز میکردن، میبستن. دو حالت داشت. یه حالت میامد تا این آخر بهش میگفتن خیزه و یه حالت بود اینجا بود تا اینجا بود بهش میگفتن توکلو. توکلو چی بود؟ همین ناکام تو که در رو داشت که دیگه مثلا باد نزنه یا مثلا گوسفند جانور نره تو باغ. اینا 100 تا از اینا هم که بود هر کدام کلید مخصوص خودشو داشت. همه رو طوری ساخته بودن که یه ذره این کلیدا فرق میکرد و هیچ کدام به هم دیگه نمیخورد، اصلا نمیخورد. اینم کلید، این کلید مخصوص بود. ببین تمام این کلیدا با هم فرق میکنه. این میرفت اینجا داخل یه زبانه داره اون پای میافتاد و کار باز و بستن انجام میداد. اینم که مشاهده میفرمایید از ریشه درخت گردو درست شده وسیله و قدمت 200 ساله داره. برای چی استفاده میشد؟ داخل این برنج میریختن، گندم میریختن، زردچوبه میریختن و حتی اوایل گوشت میریختن. گوشت میریختن و با این میکوبیدن. با این حساب کن خود این سنگ 5-6 کیلو وزنشه. چطور از صبح تا غروب می‌نشستن جوازن میزدن، دسته میزدن. آخر می‌خواستن یک 5 سیر آرد برنج درست کنن که شیرینی بر خودشان درست کنن. این بود اینا باش زعفران میکوبیدن. نیست اینا کوچیک‌تر بود، چیزایی که خیلی نرم می‌خواستن بشه اینا تو این زعفران میریختن میکوبیدن و سنگی هم هست. همه جنساش از سنگ بود. این یه سد مخصوص روسیه. این سدلا فقط با چوب زمان که راهن درست میکردن آمده بودن، کارگران روس هم اینجا بودن، تو این آب میکردن. اگه تو چوب هم آب میشه کنی یکم آب گلالود با گل میریختن داخلش، آب که از اینجا در میرفت، بعد اون گل دیگه اونجا میماند و سوراخ‌های بند می آورد. سوراخاش که بند می آورد باش توش آب میکردن، این ورور میوردن جای اینکه توش این هم که مشاهده میکنید بهش میگفتن تلمبه امشی. امشی چی بود؟ امشی یعنی برو دیگه عربی.
اینو توش مواد میریختن، موادی با نفت درست میشد میریختن و ازش استفاده میکردن به وسیله همین دسته. این منبعش بود، با این دسته میزدن و این نفت رو پخش میکرد، اون مواد رو پخش میکرد و مگس اینا دور میشدن. اینم یه وسیله مخصوصه، دلر مخصوص سوراخ کردن چینی آلات. چینی هایی که میشکست و میخواستن سوراخ کنن به وسیله این سوراخ میکنن. با این نرم سال 45-46 که حجاج میخواستن برن حج، با این چمدان میرفتن. همه پرچم ایران داشت، نقش ایران داشت و این ساکو بهشون میدادن، اینجا اسمش میدادن، اینجا مدیر کاروانشون اینا همه رو مینوشتن و با این میرفتن حج. آره. این که مشاهده میفرمایید بلیت بخت آزماییه که سال 45-46 هر چهارشنبه قرعه کشی میکردن. اینو میخریدی 2 تومن، یه تچکش دست اون آقای که میفروخت بود، اینش هم دست شما بود. این شماره ها رو میخواندن. چهارشنبه ساعت 7:30 تا 8 هر هفته قرعه کشی میشد. یه شماره مثلا اینو میخوان تا که میخوان مثلا 467، یه شما خوشحالی شماره منه، اینو میبردی اونجا با اون تچکش با هم دیگه برابر میکردن و جایزه‌شو بهت میدادن. این بزرگترین جایزش بود، فوق العاده. یک ماشین جایزه گذاشته بودن این زمان. ماشین که میگرفتی، وقتی پیکان میگرفتی یه جاسویچی هم روش بود. این جاسویچیش بود، آرم پیکان و تمثال مولا. این به عنوان جاسویچی بهت میدادن همراه ماشین. اینا همه ماشین اصلاح بود که در قدیم ازش استفاده میکردن و سر بچه ها رو میزدن. سر بچه ها رو با این اصلاح میکردن. این یک نمره بود، شماره داشت معمولا. این یه شماره است، این یه شماره است. این دنداناش درشتره، این دنداناش ریزتره. اینو برای صورت هم میشد استفاده کنی. صورت چون میزدن، دست چون میزدن باش استفاده میکردن و اینم پیچ تنظیمش بود که یکم شل میکردن، صرف میکردن که یه بهتر اصلاح بکنن باش. اکثرا با این استفاده میکردن و همه اینا هم خارجی ها. این وسیله که مشاهده میفرمایید اتو زغالیه. به وسیله زغال آتش گرم میشده و لباساشون اتو میکردن. به چه صورت؟ این درش باز میشد، داخل این زغال میریختن. زغالی که قشنگ گرسانده شده و آتیش سرخه میریختن، درش میبستن و میکشتن روی شلوار و لباسشان. تشم خیلی تمیز بود. حالا یه جایی بود مثلا زغال نداشتن، اینو میشن روی علایالدین یا یه جای داغش میکردن. به واسطه اینکه این خودش هم سنگینه میکشتن روی لباسشون و اتو میکردن در گذشتگان دور. با این و این هم چند نمونه داره. این یه نمونه، کلیات کاراشون یکیه، منتها فرق میکنه. این درش فرق میکنه، باز شدن درش فرق میکنه. اینطوری باز میشد، داخلش همه اینا رو داره. و این 2 حالت هم بود. اگه می‌خواستن که خیلی داغ بشه این کفیشو اینطوری میذاشتن. حالا نه، مثلا خیلی داغ نشه اینو میذاشتن بالا، از این ور میذاشتن. این کمتر داغ میشد برای لباسایی که مثلا اتو کنن، کمتر داغ میشد و درش میبستن. به این صورت باش کار میکردن. چند مدل داره. این یه مدل دیگه هست، باز دودکش داره قشنگ، توش زغالی که میریختن تمام اینجا و درشم با این میبستن باش کار میکردن. اینجا بخار زغالشان در میرفت.